امکان تغییر گذشته از لحاظ عینی و فیزیکی ممکنه. این رو محققان در آزمایشات پیشرفته نشون دادن. در آزمایش پیشرفته دوشکاف یانگ با همکاری ذرات در هم تنیده نشون داده شد که ذرات در هم تنیده میتونن در گذشته هم تغییر به وجود بیارن. این در سطح کوانتومیه و اما عزیزان هیچ چیزی کوانتومی تر از کالبد آگاهی و کالبد ذهنی ما در وجودمون وجود نداره. با این حال حتی ما میتونیم در سطح کالبد پرانیک خودمون تغییراتی در گذشته به وجود بیاریم. عزیزان دقت کنید، من دارم در سطح کالبدهای پرانیک، کالبد ذهنی و کالبد آگاهی صحبت میکنم، نه در سطح کالبد جسمانی. فعلا با توجه به امکانات فعلی امکان تغییر در گذشته کالبد جسمانیمون وجود نداره، ولی ما میتونیم با استناد به آزمایشی که ذکر شد تغییراتی رو در گذشته کالبدهای ظریف خودمون به وجود بیاریم. اگر میپرسی چجوری، لطفاً به بقیه ویدیو توجه کنید. چندین سال پیش در جوانی یک اتفاقی برای من رخ داد که هر موقع من به یادش می آوردم احساس شرم می کردم. در جوانی کاری رو کرده بودم که فکر می کردم این کار باعث شرمساری من شده، ولی مدتها بعد از چند سال موقعی که با یکی از آشناها دوباره اون رویداد رو مرور می کردیم، اون عزیز برگشت به من گفت اگر اون لحظه تو این کار رو نمی کردی خانواده با مشکل روبرو می شد. تو طبق جوانی که داشتی با شجاعت و بیریا اون کار رو انجام دادی. شاید در حد خودت، در نظر خودت یک کار شرم آور انجام دادی، ولی از لحاظ دیگران اون کار تو مطابق با شجاعت کامل بود. این رو حدوداً من 10 سال بعد از اون اتفاق متوجه شدم و وقتی متوجه این موضوع شدم انگار پتانسیلی که در اون 10 سال توی وجودم جمع شده بود به یک بار شرمندگی من رو تبدیل به غرور و افتخار کرد. این فوق‌العاده برام عجیب بود. و اما در گذشته شما هم همواره اتفاقاتی رخ داده که احساسای مختلفی رو برای شما در بر داشته. میتونه احساسای مثبت باشه یا میتونه احساسای منفی باشه، مثل احساس شرمساری، خجالت، احساس حقارت، احساس خفت، احساس شکست و حسای منفی دیگه. ولی عزیزان باید به این موضوع توجه کنید. یک اتفاق مشخص برای افراد مختلف اثرات مختلف داره. خود اون اتفاق نیست که تعیین کننده است. این انتخاب شماست که تعیین میکنید اون اتفاق چه اثری توی وجود شما داشته باشه. همونطور که اون اتفاق توی افراد دیگه اثرات مثبت داشته، میتونه توی شما هم این اثر رو ایجاد کنه. حتی پس از گذشت سالیان سال از یک اتفاق شما میتونید اثر اون اتفاق رو در وجودتون عوض کنید. برای اینکه بتونید گذشته رو در کالبدهای ظریف خودتون تغییر بدید، ما میتونیم مدیتیشن ها رو به 3 دسته تقسیم کنیم. مدیتیشن هایی که در سطح کالبد پرانیک انجام میشه مشابه مدیتیشن هایی که من تمرین های اونها رو در پلیلیست کندالینی، همین لینک، قرار دادم. این مدیتیشن هایی که در پلیلیست کندالینی قرار داره تغییرات رو در سطح کالبد پرانیک انجام میده. تمرینات کالبد پرانیک زمان بره ولی اثرات بسیار جذابی داره و تمریناتش هم لذت بخشه. مدیتیشن ها در سطح کالبد ذهنی مشابه تمریناتیه که
من در پلیلیست کریا یوگا همین لینک براتون قرار دادم. تمریناتی که در این پلیلیست قرار داره، یعنی پلیلیست کریا یوگا، روی کالبد ذهنی شما کار میکنه. یعنی با امواج الکتریکی، مغناطیسی و الکترومغناطیس کار میکنه. سرعتش حدود سرعت نوره، یعنی 300,000 کیلومتر بر ثانیه. تقریبا در سطح کره زمین این تغییرات آنن صورت میگیره، چون سرعت نور در حدیه که در هر ثانیه میتونه 7 بار دور کره زمین دور بزنه. این سرعت نوره. و تمریناتی که در پلیلیست کندالینی یوگا قرار دادم تمریناتیه که روی کالبد ذهنی شما تغییرات ایجاد میکنه. این تمرین ها هم بسیار لذت بخشه، ولی به هر حال زمان بره، ولی اثراتش از تمرین هایی که مربوط به کالبد پرانیکه با دوامتر و قوی تره. و اما مهمترین تمرینات در سطح کالبد آگاهی یا همون کالبد شعوری ما اتفاق میفته. من تمریناتش رو در همون پلیلیست کندالینی گذاشتم، ولی عنوان تمرین ها یا عنوان ویدیوها هست ذهن آگاهی. ویدیوهایی تحت عنوان ذهن آگاهی بر روی ذهن آگاه یا کالبد آگاهی شما کار میکنه. در این ویدیو میخوام یک مدیتیشن رو به شما معرفی کنم. البته کامل توضیح نمیدم، من معرفی میکنم، لطفاً خودتون انجامش بدید. و البته نگاه به کامنت ها میکنم. ببینید گذشته‌ای که میخوایم تغییر بدیم خیلی متفاوته. گذشته‌هایی است که روی نکات مختلفی میتونید کار کنید. روی تغییر احساسی میتونید کار کنید. احساس ها هم مختلفه. احساس ها مثل شرمندگی، خجالت، احساس شکست، احساس خفت، یا ایجاد احساس حسادت، غبطه و احساسهای منفی دیگه‌ای که خودتون بهتر میدونید. پس من به کامنت ها نگاه میکنم و میبینم کدوم کامنت ها بیشتر وجود داره. اگر میخواید مدیتیشن اختصاصی برای تغییر احساس خاصی در گذشته تدوین کنم و انتشار بدم، لطفاً توی کامنت ها بیان کنید تا بدونم بیشتر شما روی چه مسئله‌ای حساس هستید. مثلا مسائل عاطفی، احساسی، ذهنی یا مسئله دیگه. هر کامنتی بیشتر بود من مدیتیشن اختصاصی همون رو به تفصیل براتون تهیه میکنم. و اما برای اینکه بتونید در سطح کالبد آگاهیتون تغییری در گذشته به وجود بیارید، باید به یک حالت مدیتیشن ساده وارد بشید. صرفاً چشماتون رو میبندید و برمیگردید به اون اتفاقی که میخواید عوضش کنید، یا بهتر بگم میخواید ماهیتش رو عوض کنید. برمیگردید به اون اتفاق و کاملا اون اتفاق رو دوباره باید بازسازی کنید، هم از لحاظ تصویری، هم صوتی و به ویژه احساسی. اون اتفاق بدی رو که اثر بدی رو شما گذاشته کاملا بازسازی کنید، هر چی میخواد باشه. فراموش نکنید در این ویدیو ما میخوایم آگاهانه اون احساس رو عوض کنیم. قبلا هم گفتم میتونید هم به صورت پرانیک هم به صورت ذهنی ماهیت اون اتفاق رو عوض کنید، ولی الان منظورم فقط تغییر آگاهانه است. پس باید به اتفاق برگردید و اتفاق رو آگاهانه بررسی کنید. ببینید اتفاقی که روی شما اثر مخربی گذاشته چه حکمتی داشته، چه ویژگی های دیگه ای داشته، چه نکات مثبتی درش داشته. هر اتفاقی
یک جنبه های خوبی داره و یک جنبه های مخربی. باید برگردید به اتفاقای بدی که در گذشته داشتید و آگاهانه بررسیشون کنید و ببینید نکات مثبت اون اتفاق چی بوده. این کار رو باید آگاهانه انجام بدید و هنگامی که آگاهانه پی ببرید که اون اتفاق تأثیرات مثبتی داشته، اون موقع این تأثیرات مثبت ماهیت کالبدهای ظریف شما رو عوض خواهد کرد. ماهیت کالبد آگاهیتون رو، ماهیت کالبد ذهنیتون رو و ماهیت کالبد پرانیکتون رو. ماهیت این کالبدها رو عوض میکنه و بعد میتونید ماهیت وجودتون رو عوض کنید. یعنی خود به خود این اتفاق میفته. پس بدترین اتفاق رو در نظر بگیرید و در حالت مدیتیشن اون رو بررسی کنید و آگاهانه خودتون رو قانع کنید که اثرات مثبتی در اون اتفاق وجود داشته که میتونه تأثیر مثبت بر وجود شما بذاره. این رو به صورت طولانی باید انجام بدید. منتها فعلا از توضیح و تفصیلش من خودداری میکنم، ولی اگر خواستید لطفاً یک موضوع خاص رو انتخاب کنید و به هم بگید تا یک مدیتیشن کامل راجع به اون براتون تهیه کنم. شاد و پیروز باشید. خدا نگهدار.